ویدیو. هرکس مرون زار بی وفایی قلب تو تباهی معلق بی فردا، من نشستم پشت عرابه مرگم، شلاقم از جنس آتیش، شاده ها پر از سرخ و زاهن اسبم، با درد که بی انتها شدیده، یه بیراه تو جاده ها رمیده بود، دستمو کردم تو سیاهی، فهمیدم مرز بین دیدن و بلعیدن پلیده رو، تا بوفالوها گذشتن از کنارم، این بیراه های پر از سنگ و لاخ، شکستن استخون چرخ عرابه رو، اما ادامه میداد اسب آهنی، لخت لخت جون هوای کدر، سرد سرد نور بعدمه، تنفس جرم آبشار خون، روریه ترکیده زمین سرنگون، گذشت تا تالار اول، بازار پرچم و کارزار و خطر و تباهی، خوک خوک میدری